سقیفه، آغاز یک جدایی. مدینه، صبح روز رحلت پیامبر. شهر در سکوتی سنگین فرو رفته. مردم هنوز در شوکن. صدای گریه از خانه ها بلند شده. در خانه پیامبر، علی علیه السلام مشغول غسل و کفن پیکر رسول خداست. فاطمه در سوگ پدر بیتابی می کند. اما در گوشه‌ای دیگر از مدینه، در سایبانی به نام سقیفه، گروهی از انصار گرد آمدند. سلام به همه شما همراهان عزیز. امروز قرار برگردیم به یکی از سرنوشت‌سازترین روزهای تاریخ اسلام. روزی که مدینه در غم رحلت پیامبر صلی الله فرو رفت. اما در گوشه‌ای دیگر تصمیمی گرفته شد که مسیر امت اسلامی رو برای همیشه تغییر داد. سقیفه مکانی بود که اعراب برای مشورت در امور عمومی گرد هم می آمدند. سقیفه بنی ساعده متعلق به قبیله خزرج بود که پس از هجرت پیامبر صلی الله برای 10 سال کاربری خود را از دست داده بود. سقیفه فضای پرتنش و بحث برانگیز. سعد بن عباده رئیس قبیله خزرج وسط حلقه نشسته. چهره‌اش جدی است. انصار میگویند ما از پیامبر حمایت کردیم، در مدینه پناه دادیم، پس حق داریم رهبری امت را به دست گیریم. در همین لحظه عمر بن خطاب، ابوبکر و ابو عبیده وارد می شوند. نگاه ها سنگین می شود. عمر جلو می آید. رهبری باید از مهاجرین باشد. ما اولین ایمان آورندگان بودیم. بحث بالا می گیرد. حباب بن منظر از انصار فریاد می زند. 2 امیر داشته باشیم. یکی از ما، یکی از شما. اما عمر ناگهان دست ابوبکر را بالا می برد. بیعت کنید با ابوبکر. او همراه پیامبر در غار بود. او سزاوارتر است. در یک لحظه بیعت آغاز می شود. برخی انصار مرددند. برخی سکوت کردند. سعد بن عباده بیمار و ناتوان بیعت نمی کند. او بعدها مدینه را ترک می کند و تا آخر عمر در شام می ماند. چرا به آن فتنه می گویند؟ از نگاه شیعه این اتفاق فتنه‌ای بزرگ بود، چون جانشینی پیامبر بدون توجه به سفارش‌های او، به ویژه حدیث غدیر که ولایت علی علیه السلام را اعلام کرده بود، نادیده گرفته شد. بسیاری از بزرگان بنی هاشم و یاران نزدیک پیامبر در آن جلسه حضور نداشتند و در تشییع و دفن پیامبر بودند. انتخاب خلیفه در فضایی پر از شتاب و اختلاف صورت گرفت، نه بر اساس اجماع و مشورت عمومی امت. این ماجرا سبب شد که امت اسلامی از همان آغاز دچار 2 دستگی عمیق شود و زمینه بسیاری از جنگ‌ها و اختلاف‌های بعدی مثل صفین، جمل و کربلا را فراهم کند. اهل سنت معتقدند سقیفه بهترین تصمیم برای جلوگیری از هرج و مرج بود و ابوبکر شایسته ترین فرد برای خلافت بود. اما شیعه باور دارد که این اقدام انحراف از وصیت پیامبر بوده و مسیر امت اسلامی را به فتنه و اختلاف کشاند. پیامدهای فوری واقعه: غصب خلافت. انتخاب ابوبکر به عنوان خلیفه برخلاف نص صریح پیامبر در غدیر خم درباره جانشینی امام علی بود. اعتراضات گسترده: امام علی علیه السلام، حضرت فاطمه و اصحابی مانند سلمان فارسی، ابوذر، مقداد بن عمرو، زبیر بن عوام و حذیفه بن یمان به نتیجه سقیفه اعتراض کردند. هجوم به خانه فاطمه صلی الله. بر اساس منابع تاریخی،
برای وادار کردن امام علی علیه السلام به بیعت به خانه حضرت فاطمه هجوم برده شد که منجر به مجروح شدن و شهادت ایشان گردید. مصادره فدک ملک شخصی حضرت فاطمه که پیامبر به ایشان بخشیده بود مصادره شد. پیامدهای دراز مدت فتنه سقیفه، شکلگیری خلافت اموی و عباسی. مسیر تصمیم گیری در سقیفه زمینه را برای حکومت‌های موروثی و دور از ارزش‌های اسلامی فراهم کرد. جریانسازی انحرافات عقیدتی. به تدریج مکاتب فکری شکل گرفت که با تفسیرهای خاص از اسلام به توجیه اقدامات پس از سقیفه پرداختند. شهادت امامان معصوم، ادامه مسیر انحرافی سقیفه به حوادث تلخی مانند شهادت امام حسین علیه السلام در کربلا و سایر ائمه منجر شد. تفرقه دائمی امت اسلامی. این واقعه نقطه آغازین تقسیم امت اسلامی به فرقه‌های مختلف بود. این فقط شروع یک مسیر پر از چالش و اختلاف بود. به نظرت اگه سقیفه رخ نمیداد تاریخ اسلام چطور رقم میخورد؟ برای ادامه این روایت ها کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی.